دوستان عزیزم سلام، امیدوارم که شاد و سلامت باشید. ممنونم که مثل همیشه با من تا آخر ویدیو همراه هستید. شیراز هستیم. قرار امروز یکی از قدیمی ترین محله های شیراز رو بهتون نشون بدم و شما رو با حال و هوای این محله زیبا آشنا کنم. اسم این محله قدیمی و زیبا محله دزک هست که در منابع تاریخی دوره اتابکان و بعد از اون به محله دزک نامگذاری شده. تاریخچه این محله به این صورته که وقتی کریم خان زند حصار شهر شیراز رو کوچکتر کرد، یک سری محلات رو با هم ادغام کرد. در نتیجه دو محله دزک و محله دشتک رو یکی کرد و به صورت یک محله درآورد که هر دو به نام محله سردزک نامیده میشن. چون در قدیم در این محله دزدان به مردم و خانه و حتی کاروان ها حمله میکردن، به همین دلیل شده سردزک. Chilling in the rain, you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.
از آثار تاریخی و مذهبی که در این محله واقع شده میتونم بقعه شاه منظر و همچنین مسجد بغدادی رو نام ببرم که تقریبا به همین سبک قدیمی که در این محله هستن واقع شده. یه دونش بخرش شانه رو سری بریم که بازار شاه چراغ رو هم با هم ببینیم و با حال و هوای این بازار بیشتر آشنا بشیم. نه اتفاقا امروز نخورد یه ساعت
سوهان روغن ایوانیه. ممنونم که ما رو همراهی میکنید و با لایک و کامنت های قشنگتون به ما انرژی میدین. اگه سبک ویدیوهای ما رو میپسندین حتما کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو فعال کنید. امیدوارم از دیدن ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی شما رو به خدا میسپارم.